سلام خانم. نه، سلام علیکم. راستش میدونی اولین تجربه‌مه و نمیدونم چه حرفی باید بزنم یا نزنم. یه لحظه. میذاشتی خودم شالتو برمی داشتم. اون عکس منه؟ همه میگن خیلی خوش عکسم. خوشگلی، ازت خوشم میاد. راستش من یه خواسته داشتم که عروس باید خوشگل باشه، واسه همین دوتا بچت رو در نظر نگرفتم. چرا تکون میخوری؟ آروم سر جات بشین دیگه. میخوام عکس بگیرم بذاریم فضای مجازی باشه؟ خب عکس میگیریم. تیمور ازدواج کرده، شوخی که نیست که. نه نمیخوام عکس بگیرم. نه نمیخوام عکس بگیرم. تو منو بازی دادی. چطور تونستم با تو ازدواج کنم؟ منظورت چیه بازی دادم؟ گوش کن چی میگم. فقط یه عکس دختر. چه شد؟ فقط یه عکس دیگه دختر. چرا حالم میدی ای بابا؟ برو بیرون. درو باز کن. باز میکنی یا نه؟ واقعا که توی خونه خودم منو از اتاقم بیرون میکنی و خودت راحت میشینی ها؟ ای دختره زورگو، در واقع منو بازی دادی. مهریتم که سنگینه. 3 کیلو طلا به اسمت زدی و از اتاقم بیرونم کردی دختره زورگو. پنج دقیقه وقت میدم، فقط 5 دقیقه. درو باز کن وگرنه درو میشکنم. باز کن. باز کن. لعنت به دختر. افضل چی شد؟ ساکت، لطفاً ساکت شو. از سر راه آخه کجا داری میری؟ لطفاً با این وضع از خونه بیرون نرو. کدوم وضع؟ تو چه وضعی؟ من چم شده؟ حالا چم شده؟ تو ناراحت شدی؟ نه. افضل لطفاً بشین. ملم کن. تو کی هستی؟ حتما تو هم مثل تلانی، درسته؟ نه افضل. باشه خیلی خوب، اگه بهت بگم از جلوی چشمم کنار بری تا چند ساعت با خودم تنها باشم، میری؟ چی؟ نفهمیدی چی گفتم؟ اونم همینطور نفهم. لج میکرد، مثل تو لج میکرد، مثل خودت بود. تو هم مثل اونی. باشه، من از اینجا میرم. जैसे